پراگماتیسم یه جور دیدگاه فلسفیه که میگه حقیقت همون چیزی که به درد ما بخوره. به زبان ساده تر میگه اگه یه ایده، نظر یا باور توی زندگی ما به خوبی نتیجه بده، پس میتونیم بهش بگیم که اون حقیقته. پس اگه یه چیزی کار میکنه و زندگی رو بهتر میکنه، اون چیزی رو باید جدی گرفت. فرض کن مثلا 2 راه داری که میتونی یه مشکلی رو حل کنی. پراگماتیسم میگه راهی که بهتر جواب بده همون راه درسته. یعنی به جای اینکه بگی این راه درسته چون از نظر تئوری باید جواب بده، میگه نه، این راه درسته چون جواب داده. قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو پراگماتیسم بگم که ویدیو رو حتما لایک کنید، برامون کامنت بذارید، کانال رو حتما سابسکرایب بکنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. بدون مقدمه بیشتر بریم سراغ ویدیو. بذارید براتون یه مثال بزنم که شاید این ماجرا براتون بهتر و مناسب‌تر جا بیفته. فرض کنید شما یه آدمی هستین که باور دارین که مثلا فلان روش درس خوندن بهتر جواب میده. اما وقتی که میبینی با یه روش دیگه نتیجه بهتر گرفتی، پراگماتیسم بهت میگه که پس همون روش جدیدت روش بهتره. اینجاست که این دیدگاه به کار میاد و اون موقع است که میگه نتیجه گرا باش و نگاه کن که چه چیزی کار میکنه برات. یه جوری پراگماتیسم دنبال اینه که با آدم بگه به جای اینکه روی تئوریا و اصول ثابت پافشاری کنی، بهتره ببینی که چی تو عمل بهتر جواب میده و به درد میخوره. حالا اگر بخوایم بریم توی عمق ماجرا، پراگماتیسم یه سری فیلسوفای معروفی مثل ویلیام جیمز و جان دیوی داره. اینا اومدن گفتن که ما نباید فکر کنیم که حقیقت یه چیز مطلق و ثابته که باید کشفش کنیم، بلکه حقیقت یه چیزیه که باید بسازیمش و چجوری با تجربه کردن، با آزمایش کردن و دیدن اینکه چی توی دنیای واقعی کار میکنه ما به دستش میاریم. مثلا ویلیام جیمز یه حرف خیلی معروف داره که میگه حقیقت همون چیزیه که به درد بخوره و باهاش کارمون راه بیفته. یعنی اگه یه باور یا ایده توی زندگی ما مفید باشه، اون وقت میتونیم بگیم که اون باور حقیقته. به این ترتیب حقیقت به چیزی تبدیل میشه که کاملا وابسته به نتیجه و تجربیات ماست. از طرف دیگه جان دیوی میگه که ما نباید فقط بشینیم و منتظر باشیم که یه چیزی رو کشف بکنیم، بلکه باید دست به کار بشیم، تجربه بکنیم و ببینیم که چه چیزی جواب میده. اون معتقده که آموزش و یادگیری هم باید اینجوری باشه. یعنی با انجام دادن و تجربه کردن یاد بگیریم، نه فقط با حفظ کردن و تئوری پردازی. پس پراگماتیسم توی دنیای فلسفه یه جور نگاه کاربردی به همه چیز داره. میگه به جای اینکه دنبال یه حقیقت ثابت و همیشگی بگردی، بهتره که روی چیزایی تمرکز کنی که توی زندگی واقعیت هم به دردت میخورن و باعث میشن که بهتر زندگی کنی. در نهایت پراگماتیسم میخواد بگه که دنبال چیزی باش که زندگی واقعی بهت کمک میکنه و نتیجه بده بهت. حقیقت چیزی نیست که یه جایی منتظر کشف شدن باشه، بلکه چیزی که خودت توی عمل میشناسیش و تجربه میکنی و این یه دیدگاه انعطاف پذیری و عملیه که باعث میشه که آدما توی زندگیشون بازتر فکر کنن و با تغییرات کنار بیان. خب بذارید یه قدم جلوتر بریم و ببینیم که پراگماتیسم چه تأثیری رو روی روزمره میتونه داشته باشه. پراگماتیسم یه جورایی به آدما میگه که به جای اینکه وقت و انرژیتون رو روی بحث‌های بی‌پایان و فلسفی و تئوری‌های پیچیده بذارین، ببینین که چی به دردتون میخوره. مثلا فرض کن که توی زندگی چالشی رو باش روبرو شدی، مثل تصمیم گیری برای انتخاب رشته. حالا توی تحصیل چطور شد؟ پراگماتیسم بهت میگه که به جای اینکه گیر کنی توی اینکه این رشته یا شغل از نظر تئوری بهتره یا نه، ببین کدومشون توی عمل بیشتر به دردت میخوره و کدومشون تو رو به اهداف و خواستات نزدیکتر میکنه و با کدومشون میتونی راحت‌تر زندگی کنی. یعنی یه جوری عملگرایی در تصمیم گیری دیگه. از طرف دیگه پراگماتیسم میتونه توی روابط انسانی هم خیلی کاربرد داشته باشه. مثلا وقتی یه آدم توی رابطت هستش و تو باش به مشکل برمیخوری، به جای اینکه دنبال مقصر بگردی یا فکر کنی که کی حق داره، میتونی به این فکر کنی که چی کار کنم که این رابطه بهتر بشه. یعنی به جای تمرکزت روی اصول و قوانین، روی نتایج و اثرات تمرکز کن. در کل پراگماتیسم یه فلسفه خیلی کاربردیه که میتونه بهت کمک کنه توی زندگیت تصمیمات عملی و موثرتری بگیری. بهت میگه زندگی آزمایش بزرگه و تو باید تجربهش کنی، اشتباه کنی و اون اشتباهات رو یاد بگیری. هیچ چیزی قطعی و ثابت نیست و این تویی که با تصمیمات و کارها حقیقت زندگی خودت رو میسازی.
این دیدگاه باعث میشه که آدما بیشتر آینده و نتیجه‌ای ممکنی که براشون ممکن اتفاق بیفته رو فکر کنن و کمتر درگیر گذشته یا چیزای غیر قابل تغییر میفتن. پراگماتیسم میگه که به چیزایی که توی لحظه حال و آینده جواب میده بچسب. بقیه چیزا رو ول کن. حالا با وجود این صحبت‌ها از خودت ممکنه بپرسی که آیا من تا حالا پراگماتیست بودم؟ پاسخ این سوال رو میتونی توی تصمیمات و دیدگاه‌هایی که توی زندگی داشتی پیدا کنی. اگر بیشتر روی نتیجه و کاربرد تمرکز کردی تا روی اصول و قواعد غیرقابل تغییر، پس شاید پراگماتیست بودن بخشی از شخصیت تو باشه. این فلسفه میتونه به ما کمک کنه که دید بازتری داشته باشیم و بهتر با تغییرات و چالش‌ها زندگی کنیم. در نهایت پراگماتیسم به ما یاد میده که زندگی مسیر پر از تجربه متفاوته و ما باید همیشه آماده باشیم که با انعطاف پذیری و عملگرایی بهترین راه‌ها رو دنبال کنیم و پیداشون کنیم. پراگماتیسم به همینجا ختم نمیشه و ابعاد دیگه‌ای هم داره. یکی از این ابعاد نقد پراگماتیسم و دیدگاه مخالفشه. بعضیا میگن که پراگماتیسم ممکنه باعث بشه که انسان‌ها بیش از حد نتایج کوتاه مدت و فوری رو بهش توجه بکنن و اصول اخلاقی و اهداف بلند مدت رو نادیده بگیرن. این انتقاد رو میشه اینطوری بیان کرد که اگر فقط به فکر این باشیم که چه چیزی توی لحظه جواب میده، ممکنه قاعدتاً از ارزشی یا اصولی که بهشون باور داریم دست بکشیم. مثلا فرض کن که شرکتی برای کسب سود بیشتر یه تصمیم میگیره که توی کوتاه مدت خیلی هم به نفعش باشه. اما اگر این تصمیم باعث آسیب زدن به محیط زیستی جامعه باشه، پراگماتیسم ممکنه نتونه پاسخ خوبی به این انتقاد بده، چون تمرکز اصلیش روی نتیجه و سود فوریه. ممکنه این جنبه‌های اخلاقی نادیده گرفته بشن. از طرف دیگه پراگماتیسم به خاطر همین انعطاف پذیری و نتیجه گرایی میتونه توی شرایط پیچیده و متغیر زندگی کمک زیادی بکنه. این فلسفه به ما میگه که نباید به یه فرمول ثابت یا راه حل قطعی بچسبیم، بلکه باید همیشه آماده باشیم که با توجه به شرایط جدید نتایج رو بازبینی کنیم و تغییر بدیم. یکی دیگه از جنبه‌های مهم پراگماتیسم تاثیرش روی سیاست و جامعه است. سیاستمدارایی که دیدگاه پراگماتیسمی دارن معمولاً به جای اینکه روی ایدئولوژی‌ها و نظریه‌های ثابت تمرکز کنن، به این فکر میکنن که چه سیاست‌ها و تصمیماتی توی عمل به نفع مردم و جامعه خواهد بود. اونا ممکنه ایدئولوژی‌های متفاوت و مختلفی رو کنار بذارن و به دنبال راه حل‌های عملی باشن که بتونن مشکلات رو به طور مؤثر حل بکنن. برای مثال در مواجهه با یه بحران اقتصادی، یه سیاستمدار پراگماتیست ممکنه تصمیم بگیره که از رویکردهای مختلفی استفاده بکنه، حتی اگه این رویکردها با ایدئولوژی شخصی خودش هم در تضاد باشن. هدف اصلیش اینه که وضعیت رو بهبود بده، نه اینکه حتما به یه سری اصول از پیش تعیین شده وفادار بمونه. علم و تکنولوژی هم به شدت تحت تاثیر پراگماتیسم هستن. در دنیای علم نظریه‌ها و فرضیات همیشه باید در عمل آزمایش بشن و اگه جواب ندادن باید یه اصلاح یا کنار گذاشته بشن یا اصلاحشون بشن. پراگماتیسم میگه که علم هم باید همینطوری پیش بره، یعنی چیزی که جواب میده باید مورد توجه قرار بگیره و اون چیزی که خب جواب نمیده باید کنار گذاشته بشه. این دیدگاه باعث پیشرفت زیادی توی علم و تکنولوژی شده، چون دانشمندا و مهندسا همیشه دنبال اینن که بهترین و موثرترین راه‌ها رو پیدا کنن، حتی اگه این به معنای تغییر نظریات قبلیشون باشه. در نهایت پراگماتیسم یه فلسفه است که با اینکه ممکنه توی بعضی از موارد بهش انتقاد وارد بشه، اما توی زندگی واقعی به کارم میاد و کمک میکنه که تصمیمات عملی و موثرتری رو بگیریم. و این فلسفه ما رو تشویق میکنه که همیشه با دید باز به دنیا نگاه کنیم و از تجربیاتمون یاد بگیریم و آماده باشیم که با تغییرات کنار بریم. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب کنید و برامون کامنت بذارید و بگید که دوست دارید راجع به چه نظریه یا دیدگاه فلسفی یا شخص فلسفی براتون صحبت بکنیم. هر چیزی که طلب بکنید ما بررسی می‌کنیم و حتما در آینده خواهیم ساخت. مرسی که هستید. تا دیدار دیگر، بدرود.